شعر جدید نیست، مربوط به ترانه‌های کوچک غربت، اسم خطابه آسان در امید. نام جاویده وطن، صبح امید وطن، جلوه کن در آسمان همچو مهر جاودان. وطن ای هستی من، شور و سرمستی من، جلوه کن در آسمان همچو مهر جاودان. بشنو سوز سخنم که خماز تو منم، همه جا وطنم. امید کجاست تا خود جهان به قرار بازآید؟ همه با یک نام نشان به تفاوت هر رنگ و زبان. معشوق در ذره ذره جان توست که باور داشته ای و رستاخیز در چشمانداز همیشه تو به کار است. در زیج جستجو ایستاده ابدی باش تا سفر بی انجام ستارگان بر تو گذر کنند. معجزه کن که معجزه تنها دستکار توست. اگر دادگر باشی که در این گستر گرگانند، مشتاق بردریدن بیدادگرانه آن که دریدن نمیتواند. بشنو سوز سخنم که هم آواز تو منم، همه جا کنم وطنم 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 وطنم. تو یا من، آدمی انسانی، هر که خواهد گو باش، تنها آگاه از دستکار عظیم نگاه خویش. تا جهان از این دست بیرنگ و غم انگیز نماند، تا جهان از این دست پلشت و نفرت خیز نماند.